خب بسم الله الرحمن الرحیم. میم در قسمت برنامه اکسل آغاز میکنیم و از قسمت بلنگ ورد بوک میگیریم. میم در قسمت درس گذاشتیم تا قسمت اتو سم خوانده بودیم. امروز چی را میخوانیم؟ فیل میخوانیم. هدف فیلی است که شما در قسمت یک موضوع نوشته کنید و بعد این موضوع در قسمت پایین چی کنید؟ تکرار بیاره. یک شارتکتش که به این شکل است که شما چی میکنید؟ کش میکنید، تکرار میکنید. یا من در قسمت به این شکل هم شما چی میکنید؟ کش میکنید، تکرار میکنید. این طریقه چیش است؟ شارتکتش است که شما انجام داده میتونید به این شکل. اینا ما از قسمت انتخاب میکنیم تا قسمت چی؟ پایین. در قسمت فیلم ما چی داریم؟ داون چی را میگه؟ پایین. کلیک کو به این شکل طرف پایین میره. یا شما انتخاب میکنین طرف راست، بیاین از اینجا چی میگن؟ رایت، به این شکل طرفه. یا ما در قسمت ما کنترل اکس میگیم، این در قسمت میره کنترل وی میگیم در قسمت چی؟ بالا ببر. بیا در قسمت چی میگیم؟ اپ میگیم به شکل بالا کپی میکنیم. همون تکراریست دیگه. فقط ما اینو چی میکنیم؟ طرف چپ انتخاب میکنید به این شکل و بعدا ما از قسمت فیل چی میکنیم؟ لفت. به این شکل چی میشه؟ نه انتخاب باید بکنید. نه کار نمیده. در قسمت ما این بخش بعدی ما داریم مثال آیدی و در قسمت ما میگیم نیم و در قسمت ما نوشته میکنیم پست. بس هستیم مثال میگیم نفر اول، نفر دو، نفر سه و نفر چهار و یک نفر هم داریم میگیم به نام علی است، کمال است و جمال است و اینجا ما پایین میگیم به نام امید است. و از قسمت ما میگیم انجینیر است و این دکتر است و این هم میگیم بخش آیتی است و قسمت پایین هم دکتر است. مثال فکر کنیم یک جدول است که انتخاب میکنیم از قسمت چی میتیم؟ بوردر میتیم و از اینجا ما میگیم یک چی داشته باشه، یک رنگ داشته باشه. از قسمت ما این بک‌گراند یک رنگ میتین و رنگ تکست هم به شکل سفید باشه و از اینجا ما این را انتخاب میکنین. ایرام از اینجا یک رنگ انتخاب میکنیم، مثلا این به این رنگ باشه و ایرام این سفید. نه اینجا فعلا ببینید در قسمت فیل که باید ما اینجا به نام اکروس داریم ورکشیت. چی هست؟ این زمان فعال میشه که شما در اینجا یک شیت یا از یک شیت هم زیادتر مشکل نداره. اضافه میکنید من در اینجا اولین کار که میکنید را چی میکنید؟ سلکت کرد کپی میگه. اینا رو باز هم بریم چی هست؟ غیر فعال نیست. وقتی که کپی گرفته شما من چی؟ کپی. من در قسمت چی؟ شیت. کنترل افشار میتونید شیت دوم انتخاب میکنید. سعی که زمانی که انتخاب میکنید تفاوت میکنه. میگیم میام انتخاب در شیت سوم. اگر شیت چهارم میخواین در چهارم انتخاب میکنید. نه میگیم تنها در شیت دوم سوم چی شود؟ این موضوع کپی شود. کنترل افشار رو ردیش انتخاب میکنید. بعد من اینجا اکروس چی میشه؟ فعال میشه. اگر ما گزینه اول چی داریم؟ وقتی که اوکی بگیم اینا بعد از شیت دوم هم موضوعات هم رنگش میاد هم محتویاتش تمام چیزش چی میشه؟ کپی میشه. اینا رو پس ما میره چی میکنیم؟ از قسمت بالا در کدام قسمت از پایین تر میکنیم میگیم کجاست؟ ایران پاک کنیم و ایشم. اینا رو باز دوباره میگیم در قسمت ایران پاک گیم. اینا رو من پس اینجا خواهیم پاک شده مشکل نیست. نشته میکنیم با پس این نشته میکنیم میگیم کنترل دایت میگیم صحیح کنترل دایت این به شکل. اینا من در قسمت متوجه باشین در اینجا تکرار شد دیگه. پس را چی میگیم؟ پاک میکنیم میگیم دلیت و از قسمت هم میگیم چی؟ کلیت و اینجا من میباشه ایرام انتخاب میگیرم چی میگیم؟ دلیت و از اینجا چی میگیم؟ کلیت. اینا من دوباره در قسمت بخش دومش چی است؟ اول فعال میگفتین مکمل میامد. اینا باز کپی میگیم، باز کنترل میگیم تنها رشید دوم به. در قسمت اکروس میریم چی میگین؟ کانتکت یعنی تنها چی شود؟ محتویات شود اما دیزاینش نه یار کپی نکو. اینا به در قسمت فقط دیزاینش نمیره، مو چی میره؟ محتویاتش میره. و گزینه آخرش هم اینا پاس کنترل زد و من میرم انتخاب پس دوباره داشتم. اینا انتخاب میکنیم میگیم کپی و بعدا دوباره من سیرم انتخاب میکنیم اکروس میگیم چی بیام؟ فرمتش یعنی متنش نمیره فقط چیش بیام؟ دیزاینش بیام. اوکی بگو در قسمت سعی کمو دیزاینش بیام. یا هدف چی هست؟ اکروس هست. وظیفه چی هست؟ اکروس ورکشیت. و دیگه ما برنامه چی داریم؟ سروایس داریم. هدف سرویس چی هست؟ مثلا چیکار کنم میتونیم؟ میایم در قسمت نشته میکنیم یک صحیح؟ تو اینجا انتخاب میکنیم دیگه یک دوستش چی نمیکنیم؟ نشته نمیکنیم. میایم در قسمت فیل و اینجا چی میگیم؟ سرویس و بعدا چی میگیم؟ لاینر. از یک تا چند باشه؟ مثال میگیم از یک تا 7 باشه. اوکی که از یک تا 7 تومن نوشته میشه. یا در قسمت ما تو اینجا انتخاب میکنیم در قسمت سریوس میریم میگیم میره به شکل لاینر تخفا میدیم. ما میگیم ضرب ضرب چند شده برام میگیم ضرب
2 شده برو وقت اوکی کنیم یک چند میشه؟ 2 ما 2 میشه 2 ما 4 میشه 2 4 ما 8 میشه مکمل چی شده رفی؟ به شکل ظرف شده رفت نی؟ و دیگه در قسمت سریوس میریم بخش بعدی ما چی داریم اینجا؟ دت داریم تاریخ داریم در قسمت ما کنترل با 2 نقطه چی را میره؟ تاریخ امروز را میره نشته میکنیم میگیم او اس کا اینجا ما هم نشته میکنیم او اس کا اینجا کار میکنیم اینا کنترل با این 2 نقطه صحیح است فقط ما اینجا یک جای چطور میبریم کنترل 2 نقطه اتومات چرا میره تاریخ میره وقتی که تاریخ خارج شما چی میکنین کش میکنین متواتر و ترتیب این روز از این فرداست به این شکل اینا ما تا اینجا انتخاب میکنیم اینا سعی کنید متوجه باشین سالش چی نکردن تغییر نکرده تمامش چی است 2021 است اما هیچ چی تغییر کرده رو میبینید روز تغییر کرده اینا یه ماه هم چی نکرده تغییر نکرده ما میگیم به شکل روز چی نکنه تغییر نکنه به شکل چی تغییر کنه ماه تغییر کنه صحیح دیگه چی میگیره ماونت یا سال تغییر کنه این سکند 21 است وقتی که ما اینو اوکی کنم سال تغییر میکنه اما اینا چی نمیکنه تغییر نمیکنه هدف شفا میده به این شکل یا میگیم به شکل ماه تغییر کنه اینا سعی کنید تمامش فقط 21 میشه کلیک کو فقط به شکل ماه چی میکنه تغییر میکنه هدفش به این شکل است و بخش بعدی ما در قسمت سریوس میم کلیک میکنیم اتوفیت داریم هدف از این چی است هدف از این هم به این شکل است که مثلا شما نشته میکنین احمد صحیح احمد که نشته کردین کش میکنین تا قسمت پایینه و بعدا ما این در قسمت چی میگین سریوس اتوفیت که انتخاب کنید اتومات کپی میکنه مثل کرام مثل این زینا بود به این شکل مشکل نیست سریوس و دیگه ما جستیفای داریم این چی است فعلا این زمان فعال میشه که شما برین در شیت نو یعنی اینجا ما نشته میکنیم مثال میگیم چی باشه نشته میکنیم افغانستان اسپیس میتین باز نشته میکنیم مثلا هر چیز که باشه نیم باشه نشته میکنید پست همه داخل چی از یک کالم هست ما میگیم اینا چی نکو به این شکل در یک کالم نبر به شکل جداگانه بسازه از کدام شد با در قسمت چی میریم ما جستیفای کلیک کو وقتی که اوکی بگیم هر کدامش به این شکل به شکل چی میکنیم جداگانه میاد و در آخر ما در قسمت به نام چی داریم فلاش فیل داریم هدف فلاش فیل چی است مثلا ما اینجا بریم نشته کنیم نیم مثال نشته میکنیم در اینجا ایره پاک میکنیم میگیم چی باشه نیم اگر فعلا بریم میره انتخاب کنیم تا قسمت پایین اگر بریم در قسمت فلاش فیل بگیم کار میته کار نمیده این زمانی کار میته که شما بریم در قسمت اسپیس میتین میگین پست باشه باز اسپیس میتین نشته میکنین سالری باشه بین هر کدامش یک فاصله چی داریم اسپیس ایره انتخاب میکنین در قسمت چی میگین دیتا در قسمت دیتا که اومد اینجا ما چی داریم تکست تو کالم میگیم به شکل کالم میرم چیکو برابر بساز نکست میرم چی میگیم فینیش به شکل کالم چی کرد منظم ساخت دیگه اینال بیر انتخاب کو اینجا ما بنام چی داریم فلاش فیل داریم و هم در قسمت مینوی هوم ما در قسمت فیل که بریم چی داریم فلاش فیل کلیک اینال کی چی میده کار میده این زمانی کار میده که ما با اون شکل یک عملیات چی کنیم انجام بدیم اینال بیا فلاش فیل بگو اتومات در قسمت پایین چی میکنه کپی میکنه و دیگه ما کلیر داریم هدف کلیر چی میباشه ما چند نوع کلیر داریم میبینید بخش اول ما به نام کلیر آل داریم یعنی اینجا انتخاب میکنیم هم دیزاین داره هم متن داره هم باردر داره وقتی که بیایم کلیر آل بگیم مکمل تمامش چی میشه دیلیت میشه پس دوباره ما میگیم کنترل زد میگیم میره انتخاب میکنیم دوباره ما بخش بعدی چی داریم کلیر فرمت یعنی محتویات پاک نکو فقط چی پاک کو دیزاین پاک کو کلیک تنها دیزاین شده ما چی میکنه پاک میکنه پس دوباره کنترل زد این انتخاب میکنیم بخش بعدی ما چی داریم کانتکت یعنی مو محتویات چه پاک کو دیزاینش چی نکو پاک نکو کلیک کو محتویات چه پاک میکنه دیزاینش پاک نمیکنه دیگه میایم در قسمت کلیر بخش بعدی ما چی داریم کامنت میایم در یک نظریه میتیم در قسمت ریویو میریم میگیم یک کامنت در اینجا میتیم و یک کامنت در این قسمت میایم چند کامنت شد دو کامنت اینا چی میکنیم انتخاب فعلا کامنت داره دیگه اینا میگیم تنها کامنتاش چی کو دیلیت کو با در قسمت چی میگیم کلیر کامنت کلیک کو تنها کامنت رو چی میکنه پاک میکنه و دیگه هایپرلینک داریم اینا چی هست ارزشم یکیش فعال است یکی دیگه غیر فعال است اینا زمان فعال میشه که شما یک چیز ارتباط بدید مثلا دالی من در قسمت هایپرلینک یک چیز ارتباط میدید مثال من در قسمت هایپرلینک وقتی که من میگم سر علی کلیک کنم باید چی را باز کنم در قسمت براوز میریم یک عکس باز کنم مثال من در قسمت داکومنت از اینجا میگیم آل فایل و از اینجا انتخاب میکنیم داخل عکس میریم مثال
این عکس باز کنیم. اینم اوکی، اینم اوکی. اینا رنگی تغییر کرد. اگر بریم در اینجا کلیک کنم اتومات اینجا یس بگیم عکس رو چی میکنم؟ باز میکنم. باز کرد عکس میبینید. اینا رو چی میگیم؟ این رو انتخاب میکنیم. در قسمت چی میریم؟ هوم. و بعد در قسمت چی میریم؟ یکی ما ریموف داریم، یکی کلیر داریم. مثلا وقتی که من زمان کلیر میگم اینجا متوجه باشه کلیک میکنم رنگش از بین نمیره. میبینید اما اینجا بریم ارتباطش چی میشه؟ از بین میره. کدام ارتباطه؟ نداره. پس دوباره میگیم کنترل زد میگیم دوباره کنترل زد که پس به شکل اولی شده کنترل زد. حالا میگیم دوباره ما چی میکنیم؟ در قسمت انزرت میریم یک لینک دیگه میتیم. مثال میگیم این بار در قسمت داکومنت میریم این را لینک میتیم. صحیح؟ اینم اوکی، اینم اوکی. سیگار لینک. اینا باز دوباره را انتخاب میکنیم در قسمت چی میدیم؟ هوم و قسمت کلیر. هیچ خوب فهمیدین فقط همو ارتباطش چی میکنه؟ قطع میکنه. اما این چی کار میکنه؟ اینجا متوجه باشین دیزاینش هم از بین میبره. وقتی کلیک کنیم اتومات چی کرد؟ هم دیزاینش هم خاص تمام شد از بین برد. یا مکمل بخش چی بود؟ کلیر بود. و پس دوباره کنترل زد میگیم. دیگه ما برنامه چی داریم؟ فیلتر داریم. وقتی که بیایم فعلا از چند شروع است؟ از یک به ترتیب است. به خاطر که اینجا ما فعلا چی داریم؟ یکی sort smaller to largest داریم. صحیح است؟ یعنی از این شروع شو بعد چی کو ختم شو که فعلا به ترتیب است. یعنی از یک شروع میشه با آخر چی میشه؟ ختم میشه. اگر پس به شکل مثلا از یک شروع شو بگوین به این ختم شو بگوین باز کلیک کنین و از این قسمت هم اوکی میگین. اینا چی میشه؟ از 4 شروع میشه با یک ختم میشه. پس میخوایم باز از اینجا میگین پس به شکل اول شود. خب تمام شد انتخاب نمیگه فقط این اینجا انتخاب میکنیم. باز میگیم در این قسمت چی میگیم؟ سورت و از اینجا چی میگیم؟ چرا میگیم این از اینجا تا اینجا در قسمت سورت میدیم. خب اینجا فکر میشه کانتینیو میگیم سلکت به شکل پاس میگیم تغییر میکنیم. دوباره میریم در قسمت فیلتر بخش بعدی ما چی داریم؟ کاستوم. اینجا متوجه باشین زمانی که من اینو تغییر میدم سعی امید در کجاست؟ در اول است. اگر از اینجا من اینو بریم تغییر بدم میگم اینو سلکت کردی من انتخاب کو وقتی کانتینیو بگم چی نمیکنه؟ تغییر نمیکنه. اگر بریم در قسمت باز مثلا به شکل اول بسازیم اینم کانتینیو بگیم حالا چی نکرد؟ فقط تنها چی تغییر میکنه؟ نمبرها. اینا رو میگیم هردیش تغییر کنه باز شما چی میکنه؟ اکسپند انتخاب میکنه. وقتی که من اینو انتخاب کنم تمامش چی میکنه؟ تغییر میکنه. صحیح به این شکل است. هر سه شو دیگه تمامش تغییر میکنه. دیگه ما کاستوم داریم. چیزی که شما از اینجا میتونید در قسمت کاستوم هم میتونید دلخواست هم دو گزینه است. یعنی تنها انتخاب کردگیتون تغییر کنه یا تمامش. صحیح به این شکل هم شما سورت کردن میتونید. یعنی از اینجا هم که ببین مثال بخش چی است؟ آیدی است. آیدی میگیم چی شوه؟ تغییر کنه. مثال پس به شکل اول شوه. صحیح؟ اینا رو وقتی که اوکی کنید پس به شکل اول میشه. یعنی شما این کار از اینجا انجام داده میتونید و هم از این قسمت. دیگه ما فیلتر داریم. در این قسمت کدام گزینه نیست. ما میایم در این قسمت فیلتر چی میکنیم؟ فال میکنیم. وقتی که فال کردین در این یک گزینه میبینید. مثال میگیم از اینجا فقط دم نفر دوم چی کو نشان بده. دیگه‌اش نشان نده. وقتی اوکی کنیم تنها دم نفر چی نشان میده؟ دوم نشان میده. یا مثال در این قسمت ما چی داریم؟ یکی کلیر داریم دیگه ما در این قسمت ریپلی داریم. هدف اینا چی است؟ کلیر بگیم پس به شکل اول میشه. اینا ما در این قسمت مثال دو تا دکتر داریم. مثال اینم دکتر میسازیم. چند تا شد؟ 3 تا دکتر. اینا اینجا من نشان بده لیستای چی نشان بده دم میگم. خب از اینجا نه از قسمت پست میگیم کسایی که دکتر از زمان چی کو نشان بده. اوکی کو دم فعلا چی نشان بده؟ دکتر نشان میده. اینا میگیم یک کسی تغییر میده میگیم این دکتر نیست چی هست؟ آیتی است. اینا جو بجا میگیم از بین اینا چی کو آیتی ده اینا فعلا از بین ببر به خاطر که میگیم چی نیست؟ دکتر نیست. با دوال شما چی استفاده میکنید؟ ریپلی را وقتی کلیک کنید اون دکتر پس چی میکنه؟ از بین میبره. این وظیفه چی بود؟ فیلتر بود. اگر میخواین پس به این شکل مین فیلتر چی میکنید؟ کلیر میگین پس به شکل اول میشه. اگر غیر فعال میکنید دوباره تیک مارک میزنید به این شکل غیر فعال میشه. دیگه ما فایند داریم. فایند چی را میگه؟ جستجو کردن. سرش کلیک میکنیم میگیم از اینجا کی را پیدا کنیم. مثال میگیم جمال را پیدا کنیم یا منشتا میکنیم امید را پیدا کنیم. وقتی که فایند بگیم دیگه چی میکنه؟ امید پیدا میکنه. اگر هر چقدر امید باشه فاینال بگو تمام چی میکنه؟ پیدا میکنه. دیگه ما ریپلیس داریم. میگیم بجای امید کی را بیارم؟ بجای امید میگیم نشتا میکنیم سلیم را بیارم. وقتی که یک امید باشه کلیک فقط یکی است. اگر کلیک کنین دیگهش میاد. باز ریپلیس بکنین فقط یک امید بجایش سلیم میشه. اگر تمام شه میخواین چی میگین؟ ریپلیس آل میگین. باز هر چقدر که به نام امید باشه باز چی میشه؟ سلیم. چون در ورز هم خانه تکراری است.
چیزی که در این قسمت تازه است ما به نام گوتو داریم. اینجا ما به نام چی است؟ اسپیشال. چی از این قسمت شما برین چی در قسمت فایل ما اینجا به نام گوتو اسپیشال داریم. بخش اول چی است؟ کامنت است. کامنت چی را میگه؟ نظریه را میگه. اینا ما اینجا میره انتخاب میکنیم، در قسمت منوی ریویو میره، میره چی میتیم؟ یک کامنت نظریه میتیم. صحیح؟ و اینجا ما اینجا هم انتخاب میکنیم، میرم چی میتیم؟ نظریه میتیم. خود ما این در قسمت بایم میگیم سعی کارسر خود رو در قسمت ماندیم، میگیم جایی که کامنت است ما را چی کدام اونجا ببر. با شما در قسمت چی میدین؟ گو تو اسپیشال و بعد چی میگن؟ کامنت. وقتی کلیک کنید اتومات شما را در قسمت کامنت میبره. میبینید کامنت چی که سلکت کرد. یا دوباره در قسمت گو تو اسپیشال من بخش بعدی کانتکت دارین، یعنی نمبر با تکست مربوط کانتکت میشه و لوجیکال و ایرور مربوط فرمولا میشه. بخش اول ما چی داریم؟ نمبر. میگیم جایی که نمبر است چی کو انتخاب کلیک کو، جایی که شماره است تمام شده ما چی میکنن؟ انتخاب میکنن. یا دوباره میگیم در قسمت میگیم جایی که شماره بود انتخاب کردی، این بار جایی که چی هست میگیم تکست است ولی چی کو انتخاب کو. ایرور هم تک ماشه میگیم اوکی کو، جایی که متن است تمام شده ما چی میکنن؟ سلکت میکنه به شکل. و دیگه در قسمت میگیم بخش دیگه ما در قسمت فرمولا داشتیم. مثلا ما در اینجا میگیم مساوی دکتر جمع چند شوه 500 شوه. این چی از خودش؟ اشتباه دیگه. یا میایم یک فرمول داره مساوی نشته میکنیم چی؟ نشته میکنیم تو رو اینی فرمول دقیق است. خواهی را انتخاب میکنیم صحیح. اینی از این فرمول که شما استفاده کرده باشین. اینجا میایم اینی اشتباه است و اینجا میایم یک اشتباه دیگه هم نشته میکنیم، میگیم اینی خانه جمع چی شوه؟ جمع اینی شوه. کلیک کنیم چی از اشتباه است. کارسر خود کجا میبریم؟ اینجا میبریم. میایم در قسمت چی؟ گو تو اسپیشال. گفتیم دو بخش پایینش مربوط فرمولا میشن. بخش اول ما چی داریم؟ لاجیکال، یعنی جایی که ترو چی شده فرمول ترو استفاده شده رو چی کنم انتخاب کنم، کلیک اتومات انتخاب میکنم. دیگه در قسمت داریم بخش دیگه چی داشتیم؟ ایرور، یعنی جایی که فرمول ما کار کرده باشیم و چی باشه؟ اشتباه باشه. چند جای هست؟ دو جای. اینا رو وقتی که ما اوکی کنم اتومات چی میکنه؟ ایرور را انتخاب میکنه به این شکل. دیگه در قسمت داریم بخش چی هست؟ بلانک، میگیم جایی که خالی از این صفحه او را چی کو انتخابش کو، کلیک کو. میگه این قسمت تو این قسمت که شما متن نشته کردین میبینید این قسمتاش چی هست؟ خالی می باشه به این شکل. و دیگه در قسمت گو تو اسپیشال داریم بخش بعدی کارن ریجون داریم. وقتی که انتخاب کنیم میگه این از اینجا شما تو اینجا جدول چی کرده بودین؟ ساخته بودین. این مربوط این صفحه نمیشه، فقط همون قسمتی که شما چی کرده باشین کار کرده باشین به این شکل سلکتش میکنن. و دیگه در این قسمت بخش بعدی ما گزینه دیگه داریم کارن ارای داریم. هدف از این چی است؟ هدف از این است که مثلا شما این قسمت چی میکنین؟ نزدیک میکنین. میگین یک، اینجا نشته میکنین چی؟ یک. و اینجا من نشته میکنین در قسمت پالوش در اینجا میگین ما ده یک نفر مثال ماهانه ماهش میتونم چند؟ 450 افغانی. و اینجا من میگین مساوی اینی خانه ضرب کدام شود؟ ضرب این خانه. اینا چی میکنین؟ انتر. و بعد هر دوش انتخاب میکنین تا هر قسمتی که دلخواه باشه. من در قسمت چی؟ دیتا و بعد در قسمت what is analyze دیتا تیبل در خانه اول یک بالا رو انتخاب میکنین، در خانه دوم یک پایینه. اینم چی میگن؟ اوکی. اینا یک روز معاش بگیره چند میشه؟ 250. مثلا من میگم این نفر 4 روز معاش بگیره چند میشه؟ 800. و مثلا میگم 7 روز معاش بگیره چند میشه؟ 3150 افغانی. باز ما اینجا کار میکنیم، در پروژه کار میکنیم. وقت آخر که اینجا رسیدیم مثلا وقتی که حاضر گرفتیم اتومات چی شود؟ وقتی که حاضر گرفتیم اتومات ماشین چی شود؟ کارمندای ما را جمع شدن میگیرن. بازور در این کار میکنن در این فرمول. فقط حالا هدفش بفهمین ما مثال کار کردیم این فرمول تا کجا؟ تا این قسمت. یعنی هدفش چی است که شما تا کدام قسمت انتخاب کنین این فرمول را چی کنه در اون قسمت رو بعد با شما چی کار میکنین در قسمت اسپیشال میرین کردن اجوی این چی آرای که انتخاب کنین. خب باید تیبل بتن چی بتن مثال واحد پولی افغانی دلار باشه، مثلا $1 ما این قدر افغانی میشه. تو مثال بدم بازی کار میکنه. یعنی هدف چه بفهمین که ما تو اینجا فرمول پیش رفتیم فقط این مقدار چی میکنه؟ سلکت میکنه. به این شکل هدفش است. دیگه در قسمت گو تو اسپیشال ما داریم آبجکت چی میگه؟ ما میایم در قسمت انزر چی میکنیم؟ میاد شیت اول میایم. این در شیت اول میگیم این اول میایم در قسمت چی میگیریم؟ شیپ میگیریم. مثال میگیم این شیپ چی میکنیم؟ درا میکنیم. رسم کردیم چند تا شیپ؟ یک شیپ. اینا یک شیپ دیگه ما چی میکنیم از اینجا؟ درا میکنیم. اینا به این شکل وقتی که ما اینا که رسم کردیم صحیح در قسمت کاش کنین میبینید انتخاب میشه. ما رو میگیم اتومات چی کوشی بار انتخاب کنه. در قسمت چی میریم؟ گو تو این چی میگیم؟ آبجکت. اوکی کوشی بار اتومات روش چی میکنه؟ انتخابش میکنه.
و دیگه در این قسمت داریم ما چی داریم؟ رو دیفرنت کالم دیفرنت. هدف از اینا چی است؟ مثال شما میایین در این قسمت به این شکل رقم نزدیک میکنیم، اینا میگیم این نتیجه تا کدام قسمت باشه، مثال تا این قسمت باشه. نشتا میکنین میگین مثال A باشه کنترل چی؟ کنترل انتر. این اینجا رو انتخاب میکنین مثال اینجا چی باشه؟ B باشه. اینول در بین از اینا میگیم صحیح است. از اینجا تا کجاست؟ تا اینجا. در بین از اینا کلامی که متفاوت است در بینش رو چیکو انتخاب کنیم. کلام متفاوت چی است؟ این B است دیگه. باز اینجا بیا در قسمت چی؟ دیفرنت رو وقتی اوکی کو به شکل چی میکنن؟ انتخاب میکنن. و دیگه هم برعکس است دیگه. مثلا شما اینجا من یک دو کلام دو رو چی میکنین به شکل B نشتا میکنین این به شکل. باز من در قسمت اولی رو تو اینجا چی میکنیم؟ انتخاب. صحیح؟ میگیم این از اینجا تا این قسمت. باز بعدا میرین در قسمت گوت اسپیشال میگین جای کلمه‌ای چی است به شکل چی است. صحیح؟ یعنی به شکل متفاوت باشه به این شکل ما چی میکنن؟ انتخابش میکنن. و هدف اینا چی است؟ در این قسمت ما به نام پرسیدنت داریم. هدف از اینا مثلا ما میایم در اینجا یا اینجا میایم یک کار میکنیم. مثال میگیم اینی و اینی و اینی. صحیح؟ اینجا میایم میگیم مساوی اینی 44 جمع 44 شود منفی 50 چند شود؟ 54 شود. باز مثبت چند شود؟ 50 شود. نتیجه چند میشه؟ 80. باز در این خانه میگیم مساوی 80 پس دوباره چی؟ انتر. در این خانه کارسر خود را میبینیم میایم در قسمت چی؟ گوت اسپیشال میگیم اینجا دو گزینه است میبینی یکی در قسمت دایرکت اونلی گفته یکی دیگه آل لیول. وقتی که دایرکت اونلی رو که انتخاب کنین اوکی کنین مثلا اینمی از کجا به دست آمده وقتی اوکی کنین میگه از کدام به دست آمده این ازی خیلی که ازی آمده ما میگیم تنهاییش نشان نده مجموعه چی کو آل لیول تمامش نشان میده که مکمل اینمی نتیجه از کجا به دست آمده اوکی کو مکمل میگه این نتیجه چی شده نتیجه به دست آمده. این دیگه برعکسش است دیگه. در قسمت چی میریم؟ گو تو اسپیشال در قسمت میایم دایرکت اونلی یعنی اینی را نتیجهش چی شده؟ صحیح است؟ نتیجه اینمی جمع شده نتیجهش چی است؟ کلیک کنیم نتیجهش 88 است. یا در قسمت میایم دوباره در قسمت گو تو اسپیشال میگیم تمام لیولاش نشون میده کلیک کو میگه تمام لیولش اینی تو است. صحیح است؟ نتیجهش این هم بخش گو تو اسپیشال تا این قسمتش بود. و دیگه ما چی داریم؟ لاسل یعنی لاسل هدفش چی است؟ ما میایم موصل این تا یک قسمت چی میکنیم؟ متن نشته میکنیم. یعنی می سل فکر که آخری سل ما میباشه. یعنی جا میایم در قسمت گو تو اسپیشال ما رو در کجا ببر؟ لاست سل. وقتی اوکی کنیم اتومات در قسمت آخر سل شما رو میبره. یا در این قسمت گو تو اسپیشال ما چی داریم؟ ویزیبل سل اونلی داریم. هدف از این چی است؟ این از اینجا میایم شما با کلیک چپ یا خانه رو چی میکنین؟ پنهان میکنین. یا خانه چی شد؟ پنهان. کارسرتون هم نمیجا میبونین. باز من در قسمت گو تو اسپیشال در این چی میگن ویزیبل سل اونلی. وقتی اوکی کنیم به این شکل چی میکنه؟ انتخاب میکنه و میگه که این نتیجه گروه چی است؟ پنهان است. به این شکل فهمیده؟ و دیگه در قسمت گو تو اسپیشال ما داریم در قسمت کاندیشنال فورماتینگ. هدف کاندیشنال فورماتینگ شما خوانده بودید. مثلا ما می اینا پاک میکنیم و اینجا میگیم یک چی باشه به نام سالری. انتخاب میکنیم میگیم یک نفر این قدر معاش میگیره یک نفر این قدر معاش میگیره و یک نفر یک قدر معاش میگیره میگیم یک نفر دیگه یک قدر معاش میگیره و یک نفر دیگه یک قدر. اینا رو ما از چی استفاده میکنیم؟ از کاندیشنال فورماتینگ. میگیم فقط یک شده بینش چی کو انتخاب کن نشونی کن. مثال کدام انتخاب کنم میگیم سکشن انتخاب نکردم. مثال میگیم کسی که چند معاش میگیره 4000 معاش میگیره. کلیک کوی از چی شد؟ از کاندیشنال فورماتینگ استفاده شد. کارسر خود اینجا بون بیا در قسمت چی گو تو اسپیشال ما رو کجا ببر؟ جایی که کاندیشنال فورماتینگ استفاده شده. وقتی که اوکی کنیم اتومات ما رو کجا میبره؟ در اون کلمی که ما کاندیشنال فورماتینگ چی کرده باشیم؟ استفاده کرده باشیم. و بخش آخرش هم در این قسمت ما برنامه چی داریم؟ دیتا والیدیشن داریم. هدف از این چی است؟ ما میرا پس چی میکنیم؟ تا این قسمت انتخاب میکنیم و از اینجا اینا چی میگیم؟ کلیر پاک کن. اینا انتخاب میکنیم تا این قسمت میایم در قسمت دیتا ما اینجا برنامه دیتا والیدیشن داریم. میگیم یک قانون میگذاریم کسی میگیم این از اینجا فقط این خانه چی نشه گرفتن از 100 یا از 100 تا چند باشه میگیم تا 200 یعنی نه بالا نشه گرفتن و نه پایین. وقتی که مسیج کرد وقتی که اشتباه چی کرد درس کرد باز چی میشه؟ نشته کنه که don't type. صحیح؟ به این شکل یک مسیج بده. صحیح؟ وقتی که غلط اشتباه نشه کرد باز چی کار کنه؟ بازی را بعدا میخونیم فقط یک مثال است. اینم چی میگیم؟ اوکی. اینا وقتی کسی میگه به خودش اتومات چی میگه؟ don't type. یا اینجا شما در فارسی نشته کنه میبینید که
شما حق اجازه ندارین که از 100 بالاتر پایینتر و 200 بالاتر چی کنید تایپ کنید به این شکل. باز اونجا کار میکنه. مینال بعد اینجا نشته که 100 قبول میکنه، اما 99 نشته کنیم قبول نمیکنه. سگم اون مسیج داد جانید. اینا قانون شد. یا قانون گذاشتیم که کسی اینا چی کنه از 100 تا 200 چی کنه نشته گرفتونه و دیگه بالا نتونه پایین نتونه. اینا ما این در قسمت میبونیم و بعدا در قسمت خوب میریم در قسمت فایل و بعدا چی میریم گوت اسپیشال. ما رو میگیم جایی که چی باشه والیدیشن. صحیح؟ کلیک اتومات ما رو اینجا میبره میگه اینجا چی شده دیتا والیدیشن استفاده شده و یا مکمل بخش گوت اسپیشال و فرمولا اینجا چی غیر فعال فقط یه انتخاب میکنی. صحیح؟ اینجا ما برنامه چی داریم کلیر آل داریم کلیک و غیر فعال میشه. صحیح؟ و دیگه در این قسمت ما فرمولا داد کدام قسمت آل تمامش اگر دو سه دانه استفاده کرده باشی فقط یک نشان میده بره. صحیح است؟ و در این قسمت بخش بعدی ما فرمولا داریم جایی که فرمولا تکراری هست. اینا تکراری هستن تکراری است نمیگم فقط گفتم میدم سعی فرمولا رو هم کامنت هم کاندیشنال فورماتینگ دیتا والیدیشن شما کجا خواندین اینجا خواندین همش خواندین یعنی از اینجا هم شما میتونید کار انجام بدین و از این قسمت هم میتونید. تو این قسمت تکراری سلکت ابجکت هم تکراری است فقط عکس مثلا ما اینجا چی داشته باشیم شیپ داشته باشیم این اینجا سعی کنید. صحیح شیپ داریم. وقتی که بریم در قسمت کاندیشنال ما میگیم تنها چی رو انتخاب کنیم بزنیم ابجکت کلیک به این شکل انتخاب میشه و از قسمت سلکشن پنل مشکل میتونیم پنهان کنیم میتونیم. صحیح یا مکمل بخش چی بود مینوی هوم و درس ما تو این قسمت بس